عرض سلام و درود گرم به شما بینندگان محترم، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و سلامت و پیروز باشید و با شادی و تندرستی و ورزش بتونید زندگی خوبی رو برای خودتون مهیا بکنید. من تقریبا عادت کردم این جمله رو هر دفعه در اول برنامه میگم، چرا که متاسفانه آمار افرادی که در بین ما ایرانی‌ها مرتب ورزش میکنن چندان بالا نیست. یه 7-8 سال پیش یه بار یه جایی کامنتی برنامه بود، فکر کنم اینو گفتم، یکی از همکاران داخل ایران برای من سریع پیام داده بود که شما نیستین و خبر ندارین، همه ورزش میکنن، تو پارک ها رو بیا ببین، تو باشگاه ها رو بیا ببین. خب این واقعا جای خوشحالی داره، ولی با مقایسه خیلی ساده‌ای بین کشورهای مختلف ما میتونیم ببینیم که آمار افرادی که ورزش میکنن در کشورهای خاورمیانه من جمله ایران در مقایسه با کشورهای اروپایی خیلی پایینه و امیدوارم که نسل جوان ما به ورزش روی بیارن و اثرات مثبت اونو تو زندگیشون ببینن و با بهترین مدیریت بتونن همیشه به ورزش ادامه بدن. خب در این برنامه میخوایم راجع به manual handling incident، در واقع جراحات و بیماری ها و ناراحتی های ناشی از مشاغل کاری صحبت بکنیم. البته اینم در اول برنامه یادآوری بکنم که چندین برنامه من راجع بیماری های ناشی از مشاغل کاری در ارتباط با کارهای دفتری و من جمله اثرات کامپیوتر داشتم. میتونید به آرشیو برای اونا مراجعه بکنید اگه مشکلی دارید. ولی مانیول هندلینگ بیشتر از مشاغل مربوط به آفیس میشه، شامل همین نوع فعالیت هایی که در طی روز افراد در محیط کار انجام میدن و باعث ناراحتی و بیماری میشه. پس مانیول هندلینگ در واقع میتونیم بگیم از انجام هر فعالیت کاری مثل هل دادن، بلند کردن، جابجا کردن، با دستگاه ها کار کردن، از کارهای مکانیکی بگیرید تا کارخانجات مختلف، تا ادارجات مختلف، تا کارهای مثل رانندگی، کارهای کشاورزی، دامداری. در هر شغلی که شما نگاه بکنید متوجه میشید که خیلی از کارها توسط دست و افراد انجام میشه و به همین خاطر متاسفانه آمار خیلی زیادی از جراحات و بیماری ها داریم. حالا این بیماری ها میتونن از بریدن دست و انگشت و پا باشه تا قطع شدن اعضا متاسفانه در یه سری کارخانجات، تا مشکلاتی مثل بیماری های ماسکولواسکلتال که خیلی وسیع هستن و خیلی پیش میان در رابطه با مشاغل کاری، مثل کمردرد، شونه درد، زانو درد، دستها و پاها و مشکلات استرس و ناراحتی های روحی روانی که در محیط کار به خاطر کار زیاد و عدم شرایط مناسب برای کارمندان و کارگران عزیز به وجود میاد. خب این مقوله خیلی وسیعه و امیدوارم که بتونم با اطلاعاتی که بهتون ارائه میدم بتونید در پیشگیری و مدیریت ناراحتی ها و بیماری های ناشی از مشاغل کاری خیلی کمک بکنه بهتون و بتونید که اگه احتمالاً ناراحتی دارید بدونید چجوری و در چه مواقعی با اینا برخورد بکنید. اینم اشاره بکنم که بنده در طی 3-4 ماه اخیر یه پروژه کاری و تحصیلی در رابطه با مانیول هندلینگ اکسیدنت داشتم که اخیراً به پایان رسید و مقاله خیلی خوبی شده. اونو در سایت ها من جمله تلگرام گذاشتم، اگه دوستان علاقه‌مندن میتونن اونو بخونن. یک پالیسی یا قانون مربوط به مشاغل کاری را آوردم تجزیه و تحلیل کردم و خوشبختانه خیلی خیلی مورد استقبال قرار گرفت از طرف دانشگاه و اونجایی که باعث اینو انجام میدادم و مقاله خوبی شده. امیدوارم که بخونید و دلیلی هم که این برنامه را
به این موضوع ربط دادم به خاطر اینه که ما ببینیم در رابطه با این نوع مشکلات ناشی از کار نحوه مدیریت و استانداردها چجوری هست و اینا در کشورهای مثل انگلیس به عنوان مثال چجوری با این مشکلات ناشی از کار برخورد میکنن و چجوری و چه قوانین و لایحه‌ها و قانون‌هایی اومدن این آمار مشکلات ناشی از کار رو پایین آوردن. قبل از اینکه به ادامه برنامه بپردازیم، من یه آمار خلاصه از این تصادفات و مشکلات و بیماری‌های ناشی از کار و عوارض ناشی از اون که من جمله غایب شدن و نرفتن سر کار کارمندان و کارگران است و بهتون ارائه میدم که متوجه بشیم چقدر آمار بالایی هست و به همین دلیل جایگاه خیلی بالایی در نظام سلامت داره. خب یک ارگانی داریم اینجا ما به اسم Health and Safety Executive. در واقع این اداره تمام موارد را مربوط به بیماری ها و امنیت و سیفتی کارمندان از تمام ادارجات انگلیس رو تحت نظر داره و مرتب بازدید میکنه و مرتب قواعد و قانونهای جدید ارائه میده تا بتونه بیشترین کمک رو در پایین آوردن این بیماری ها و ناراحتی های ناشی از کار داشته باشه. آماری که در حال حاضر ارائه دادن اینه که 1.3 میلیون نفر از ناراحتی‌های ناشی از کار در این آمار مربوط به سال 2014 در واقع 1.3 میلیون نفر در سال از این بیماری‌ها رنج میبرند. حدود 30% این ناراحتی‌ها و بیماری‌های کارمندان با خاطر همین منوال هندلینگ هست. در واقع همین کارها و عملکردهای کارمندان و کارگران با دستگاه‌ها و متدهای مختلف کاری است که ناشی از آن میشه و حدود 1700 نفر در سال این جراحت‌های مختلف رو میگیرن و در توتال در کل حدود 30.4 میلیون یعنی 30 میلیون روز کاری در سال از دست داده میشه. پس ببینید این البته بر مبنای تعداد کارمندانی که و کارگرانی که به خاطر ناراحتی‌ها و کاری جراحت کاری نتونستن سر کارشون ببرن در سال 30 میلیون روز کاری از دست داده میشه و هزینه‌هایی هم که این از دست دادن و نرفتن سر کار به جامعه وارد میکنه سر از 1 بیلیون در ساله. پس ببینید هم آمار بیماری ها و ناراحتی ها خیلی بالاست و از همه مهمتر مسائل فایننس و ضررهای مالی است که 1 بیلیون در سال 1 بیلیون پوند اینا در واقع ضرر میکنن با خاطر که یه نفر برفرض شونه درد داره نتونسته بره سر کار، یکی کمر درد داره نتونسته بره سر کار، یکی انگشتش لای دستگاه مونده درد میکنه، یکی مشکل نمیدونم آتش سوزی و غیره پیدا کرده و این آمار خیلی تکان دهنده است و خیلی قابل اهمیت و بحث و بررسی و به همین خاطر امیدوارم که در کشور ما هم این آمار مرتب اعلام بشه. البته من راستش نه فرصتشو داشتم و نه شرایطش بود که به آمار داخل کشور نگاه بکنم، ولی خب وقتی در یه جای مثل انگلیس که در ادامه توضیح میدم چقدر قانون‌ها و لایحه‌های خیلی سخت و مرتبی دارن در این مورد آمار اینقدر بالا باشه، خب در کشورهای مثل ایران احتمال زیاد بالاتر هم باشه. خب به خاطر اینکه این بیماری ها و ناراحتی های ناشی از مشاغل مشکلات زیادی را هم برای دولت و هم برای افراد به وجود آورده، از سالهای خیلی پیش اومدن در انگلیس یه سری قوانین رو وضع کردن و
مرتب اینا آپدیت شدن، ریویو شدن، به یه سری نکات رو درشون اضافه کردن و کم کردن تا در طی این 7-8 سال شاید میتونیم بگیم حداقل 15 تا قانون در واقع پالیسی و قواعد کاری تهیه و آماده شده که مجبورن تمام کارفرماها و کارمندان و کارگران اینا رو اجرا بکنن و نحوه اجرا هم خیلی سفت و سخت هست و حالا در برنامه هفته بعدی همون مقاله‌ای را که کار کردم روش براتون به طور خلاصه بیان میکنم، چرا که مربوط به سلامت و مشاغل کاری هست و اینکه ما ببینیم در یه سری جاها به عنوان مثال در این انگلیس این قوانین به این مهمی را چجوری در تمام سطوح به اجرا در میارند، چرا که به تصویب رساندن یک قانون، یک پالیسی یک مرحله است، مهمترین مرحله اون ایمپلمنتیشن یا در واقع اجرا کردن آن هست که در اکثر مواقع دچار مشکل میشه و از یه طرف ریسک اسسمنت در واقع یه سری ریسک هایی که در موقع اجرا به طور ناخواسته و بدون پیش بینی شده پیش میان. خب در تمام امور زندگی ما یه سری برنامه‌های میچینیم و میریم جلو، ولی ناخودآگاه یه حادثه پیش میاد، یه اتفاقی رخ میده، یک مشکلی پیش میاد که برنامه‌های رسیدن به اهداف ما را دچار مشکل میکنه و مهمترین نکته در رسیدن به این اهداف این ریسک اسسمنت استراتژی هست، در واقع ارزیابی و نحوه مدیریت این ریسک ها و این اتفاقات و سانحه های غیر مترقبه و غیر انتظار هست که بتونه اون شخص یا اون گروه طوری اینو مدیریت بکنه که تمام پالیسی یا تمام اون مرحله رسیدن به اهداف رو دچار مشکل نکنه. اولین بار در انگلیس در سال 1974 بود که قانون Health and Safety at Work Act را به تصویب رساندن و این لایحه دچار 10 بند هست که به تمام کارفرماها و کارمندان و کارگران در هر جا و در هر اداره‌ای یه سری دستورالعمل‌هایی را ارائه داده که اینا موظفن این را رعایت بکنند، کارفرماها برای سیفتی و امنیت کارمنداش و کارمندا هم برای امنیت و سیفتی خودشون اینا رو موظفن انجام بدن. این Health and Safety at Work Act در سال 2000 دقیق بگم خدمتتون 2002 یه سری up to date شد، در واقع یه سری تغییرات درش انجام دادن و در حال حاضر یکی از قانون‌های مهم و پالیسی‌های مهم در مورد با مشاغل کاری است. از این قوانین و لایحه‌ها و پالیسی ها خیلی زیاد هستند، در طی 15 سال اخیر اشاره کردم بیشتر از 15 تا به تصویب رسیده و به چند تاشون به طور خلاصه اشاره میکنم. یکی دیگه شون هست Management of Health and Safety Work Regulation که 1999 به تصویب رسیده. اینم باز به مدیریت و نحوه اجرای این قواعد و قانونهای سلامت میپردازه در محیط کار. یکی دیگه هست Workplace Health and Safety Welfare Regulation 1999 تصویب شده. یکی بعدی Manual Handling Operation Regulation هست 1992 تصویب شده. قانون بعدی که قانون خیلی خوبی هست Reporting of Injury, Disease and Dangerous Occurrence Regulation که به اسم ریدور معروفه 1995 تصویب شد و تمام اینا به نحوی به هم دیگه ربط پیدا میکنن و به حالت یک چرخه
همدیگه رو کنترل میکنن و به همدیگه وصلن. تمام این لوایح و قانونهای مربوط به نظام سلامت و سلامت جامعه همدیگه رو کاور میکنن، هم پوشانی دارن همدیگه رو و به هم وصلن. به همین خاطر کنترل و مدیریتش آسان تر شده. از یک طرف مشکل میشه ولی نتایج خوبی رو به دست میاره. اینو در آخر برنامه اشاره میکنم. یه اداره دیگه داریم به اسم نایس که در واقع The National Institute of Health and Care Excellence هست که این مرتب آپ تو دیت میشه و یه سری گایدلاین های خیلی زیادی داره، مثل نایس گایدلاین فور فالس پریونشن، در واقع یک قانون و پالیسی دارن برای جلوگیری از افتادن. نایس گایدلاین فور ورک ریلیتد اینجوریز. هر قسمتی که نخوای نگاه بکنی اینا یک گایدلاین دارن. گایدلاین هم در واقع یک سری دستورالعمل هایی است که توسط یک سری متخصصین در اون حوزه تصویب میشه و تمام کارمندا و مسئولین اون اداره مسئولن اونها را اجرا بکنن تا مشکلات و ناراحتی ناشی از مشاغل کاری را به پایین ترین حد برسونن. و خود NHS اومد در طی چندین سال یه سری این گایدلاین داد بیرون به اسم مانوال هندلینگ گایدلاین که در سال 2014 دوباره ریویو شد و آپ تو دیت شد و این شامل تمام شرایط و قواعد مربوط به مانوال هندلینگ در بیمارستان ها و مراکز پزشکی و غیره هست. از خونه سالمندان بگیرید تا مدارس تا ده ها جای دیگه که هر جایی کارمندهای نشنال هلث در واقع نظام سلامت اینجا مشغول با کارن، باعث این قواعد رو اجرا بکنن تا جلوگیری بکنن از جراحات و مشکلات ناشی از کار. خب The Health and Safe Executive یا همون HSE که 2014 آپ تو دیت شد یه سری قواعد کاری و آمارهای خیلی خوبی را ارائه میده که من سایتشو لینکشو میذارم، دوستان در صورت لزوم میتونن به این مراجعه بکنن. و اگه به اینترنت و جاهای دیگه مخصوصا سایت های مربوط به gov.co.uk رجوع بکنید متوجه میشید که همونجوری که اشاره کردم و اسم چند تاشون رو گفتم، ده ها قواعد و پالیسی های مربوط به کار و جلوگیری از مشکلات ناشی از کار تصویب شده و تمام اینها همشون خود باز همون HSC کنفرم کرده، تایید کرده که به طور تقریبا آمار بالا و خوبی اجرا شدن و نتایج را خیلی بهتر کردن. در واقع اجرای این قواعد و پالیسی ها در نظام سلامت بریتانیا باعث شده که اتفاقا آمارش هم داده در سال 2014 و 12 تا 2014 آمار خیلی اومده پایین و از 2014 تا الان هم در همون ریت ثابت داره جلو میره. پس با توجه به این همه قوانین و لایحه‌ها و پالیسی‌های مختلف در نظام سلامت بریتانیا به این نتیجه می‌رسیم که اولا مشکلات ناشی از مشاغل کاری چقدر اهمیت دارن و چقدر مسائل و مشکلات مالی و جانی میتونن به وجود بیارن و از یه طرف دیگه متوجه میشیم که دولت چقدر به این مسائل اهمیت میده، مجلس چقدر به این مشکلات اهمیت میده و دقیقاً اون اهمیت و جایگاه نظام سلامت در کل پالیسی ها و سیاست های یک دولته که میتونه این قواعد رو به طور خوبی به اجرا برسونه. در همین یکی دو هفته اخیر بحثی در مجلس اینجا بود و خانم ترزا می نخست وزیر اینجا داشت صحبت میکرد راجع به مشکلات افراد معلول و بیمارهای روانی. ببینید اینقدر سلامت در کشورهای پیشرفته جایگاه بالایی داره که در مانیفست یا برنامه‌های تبلیغاتی کاندیدها مرتب جزو یکی از مهمترین اولویت هاست. در انتخابات آمریکا ببینید، در انتخابات فرانسه، در انتخابات انگلیس مرتب
برنامه‌های مربوط به نظام سلامت یکی از برنامه‌های کاندیداها هست و امیدوارم که مسئولین کشور ما هم در رابطه با مسائل و مشکلات نظام سلامت خیلی بیشتر از این فعالیت داشته باشند. متاسفانه من هنوز ندیدم یا نشنیدم مسئولین رد بالای ما در رابطه با نظام سلامت که این همه مشکلات داریم، مشکلات روحی روانی، مشکلات جسمی و از همه مهمتر اون سیستم اداره نظام سلامت ما، استانداردهای نظام سلامت ما به خاطر اینکه در مسائل سیاسی مطرح نمیشن به اون صورت پیشرفت نکردن. البته بودن کسانی که خیلی زحمت میکشن و هستن کسانی که مرتب هنوزم خیلی زحمت میکشن تا اینا را بهتر بکنن، ولی متاسفانه هنوز خیلی جای پیشرفت داریم و امیدوارم که مسئولین در هر رده و مقامی هستن سلامت خودشون و جامعه را در بالاترین اولویت قرار بدن و بتونیم که همه با هم دیگه از یه برنامه کوچک تلویزیونی بگیر تا مدیریت ها در سطح کارخانجات و ادارجات بزرگ و تا خود وزارت بهداشت و سلامت که بایستی با یه سری برنامه ها و پالیسی های درست و از همه مهمتر نحوه اجرای آنها بتونیم مشکلات ناشی از مشاغل کاری را به حداقل برسونیم. همونجوری که خودتون میبینید از تو در همسایه و آشنا و فامیل ده ها نفر را همتون میبینید که به خاطر یه مشکلی در محیط کار دچار بیماری و ناراحتی شده و اولا نمیتونه بره سر کار، دوما میتونه مشکلات جانبی برای خود شخص پیش بیاد چه از نظر فیزیکی و روحی و همچنین اون نرفتن سر کار یه سری ضررهای مالی به دولت و اون کارخونه میرسونه و همچنین ضررهای مالی برای خود اون شخص. پس ببینید مسائل مربوط به مانوال هندلینگ اینسیدنت و ناراحتی های ناشی از مشاغل خیلی زیاده و در برنامه هفته آینده هم من به این موضوع میپردازم. امیدوارم که همه با همدیگه بتونیم استانداردهای نظام سلامت کشورمون رو بالا ببریم و دیدگاه و تفکرات ما نسبت به سلامت بایستی خیلی بالاتر بره، چرا که وقتی که دیدگاه و تفکرات خوبی داشته باشیم میتونیم بهتر پیشگیری بکنیم و میتونیم با مدیریت خوب جلوگیری بکنیم از خیلی از ناراحتی و بیماری ها. در اینجا برنامه ما به پایان میرسه. شما رو به خدا میسپارم. اگه سوال و نظری دارید میتونید از طریق وبسایت با ما در تماس باشید. تا برنامه بعد و هفته بعد روزگار خوش. خدا نگهدار.